این سحر یک جوان برای من یک سخن گفت که از زبان یک خیلی آدمی ناکس نالایق یک بدبخت که سرزنش حضرت عمر را کرده بود است. من یقین میدانم که وی شیعه هست، وی شیعه هست، وی کسی هست که آرامی تاجیکستان را نمیخواهد، وی کسی هست که میخواهد در بین ما و شما باز اختلاف ها پیدا شود. این گونه رویه ها در بین ما و شما پیدا شدن، احتیاط کنید. میگه یک مرد در یک معرکه حضرت عمر را سرزنش میکند، حضرت عمر را قبیح میگوید، دشنام میدهد. ای انسان، تو با خبر باش که حدیث بخاری و مسلم است. باری میگوید پیغمبر خدا در طرف راستش ابوبکر صدیق بود، در طرف چپش حضرت عمر بود. میگوید به طرف مردم اشاره کرد، روز قیامت گفت دستای هر دو ایشان کف دست ابوبکر دست عمر. روز قیامت گفت از قبر ما هم چنان میخیزیم، با عمر و با ابوبکر میخیزیم. این یک شرف است که در پهلوی پیغمبر خدا ابوبکر خوابیده است، امروز در پهلوی پیغمبر خدا عمر خوابیده است. این شرف است. ان الله جعل الحق على لسان عمر و قلبه. پیغمبر خدا را حدیثش است که خداوند حقیقت را در دل و زبان عمر نهادگی است. ای عمر گفت چنان حیات بسر میبری که یک رفیق در حیاتت نمیابی، زیرا تو حقیقت گو هستی. چنان حقیقت داری که یک رفیق را تو در دنیا صاحب نمیشه. این خصلت های خوبی عمر بود. چگونه همی انسان زبانش گشاده میشود، عمر را سرزنش میکند، ابوبکر را سرزنش میکند. خوش به حال همون جوانی که در همون حالت دندان این بدبخت را میشکند، خوش به حالش. بار حضرت عمر میگوید شب بود، اون حضرت از تمام اهالی مدینه خبر میگیرید، شب خواب نداشتند. آیا برای اونا خواب شیرین نبود؟ خواب شیرین بود، لیکن از قیامت میترسیدند، حق رعیت پایمال نمیکردند. شب بود. میگوید عبدالرحمن ابن عوف میگوید همراه من بود. شب وقتی در کوچه های مدینه میگشتیم، نگاه کردیم که در یک گوشه مدینه یک علاوه میسوزد. عمر گفت این کی باشد در این نصف شب؟ وقتی نزدیک آمدیم نگاه کردیم که یک زن 4 فرزند دارد، فرزندهاش گریه دارند، با آواز بلند میگویند مادر جان گرسنه ماندیم، مادر جان گرسنه ماندیم. عمر وقتی صدای این نگاه تفلکا را شنید، عبدالرحمن میگوید دیگر طاقت نکرد و از این مادر پرسید در این دیگ چی داری؟ گفت در این دیگ آب دارم و در داخلش یک چند دانه سنگ را پرتافتم و این فرزندها را فریب داده ایستادم که الحال خوراک شما تیار می شود، الحال خوراک شما تیار می شود، شاید که اینها را خواب برد، لیکن خواب نمی برد. این مادر میگوید عمر را نشناخت، ندانست که این عمر است. حضرت میگوید دوان عبدالرحمن را گرفت و با بیت المال آمد میگوید یک مقدار روغن و یک مقدار عسل و یک مقدار آرد را گرفت و آمد. میگوید خود عبدالرحمن میگوید حضرت میگوید آمد که علکه آتش خاموش شده است، خود میگوید علاو میکرد، پوف میکرد، از ریشه های مبارک میگوید دود بیرون میشد، گلوی مبارک میگوید دود فرا میگرفت، پوف میکرد، علاو این دیگ را در داد. خود با دست خود میگوید یک آتله تیار کرد و در پیش این زن و کودک ها گذاشت. این زن گفتن که خوش به حالت، گفتن ای مرد، گفتن کاش که در جای عمر تو میشدی و این مدینه و این خلافت مؤمن ها زیبنده تو بود. گفت چرا عمر در تخت خلافت نشستگی است؟ عمر میگوید گفتن ای مادر، گفتن این شهر کلان است، عمر به همه این نمیرسد، عمر از حال همه شما درکدار نمی شود. میگوید وقتی خوراک دادن همین عمر امیر المؤمنین، وقتی میگوید نگاه کرد که کودکا خوراک خوردن، سیر کردن، خواب کردن، عبدالرحمن میگوید یک سنگ کلانی بود، از پس همون سنگ نگاه میکرد کودکا چگونه خواب هستند
وقتی اونها را در حالت خواب دید میگوید پس گشت آمدند و میگه به این مادر اعلان کرد که سحر به مسجد بیا، اونجا من برای تو عمر را نشان میدهم که عمر کی هست. عبدالرحمن ابن عوف میگوید وقتی که ما سحر بامداد خواندیم نگاه کردیم از دروازه همان زن با همراه کودک‌ها در آمد. وقتی عمر را میگه در محراب دید و مردم همه مراجعت دارد امیر المؤمنین امیر المؤمنین، این زن میگوید خجالت شدند، گفتن ای عمر، گفتن مرا ببخش که من شب خیلی شما را سخنهای درشت گفتم، سرزنش کردم. عمر گفتن نه، گفتن این سرزنش نبود، تا بروز گفتن حضرت عمر من خواب نداشتم، تا بروز گفتن من در گریه بودم که حال شما را در قیامت چی جواب میگویم. و میگوید گفتن ای مادر از من راضی شدی؟ گفتن راضی شدم. گفت در اینجا یک مکتوب بنویس، به دست خدا ترسی را ببینید، یک مکتوب با دست خود بنویس و بگو که من از عمر راضی هستم و نویسان که من از عمر راضی هستم. عبدالله ابن مسعود فریاد زد، عبدالرحمن ابن عوف فریاد زد، گفت در دیرش امضا کنید، امضا کنید که این زن از عمر راضی هست. میگوید امضا کردن و گفت ای گفتن پیروان عمر گفتند وقتی عمر از دنیا میگذرد شما را به خدا قسم میدهم که همین در پهلوی من در قبر همین مکتوب بگذاره تا که در پیشگاه خدا من جوابگر نباشم. عمر چگونه شخصیت بود، این گونه خدا ترسی داشت. این نجس ها و این بدبخت هایی که عمر امروز ملامت میکنن خودشان چی خدمت کردن؟ خودشان کی هستن اونها؟ اگر اونها را تفتیش کنیم با حال که یگان حرامی هست وای از ولد زنا هست، وای حلالی نیست، بار هم وای بدبخت در رکعت نماز تهجد در شب خواندگی نیست، یک آدم نمازخوان کردگی نیست، میخیزن عمر را سرزنش میکنن. در این مسئله ما و شما احتیاط باشید و این عمری هست که برای نمازی با جماعت اینقدر کوشش میکردن. اگر عمر از خدا نمیترسید پس کجا خیست رفت برای یک آدمی که در قوم در جماعت اشتراک نمیکند برای او شده اینقدر سرگردانی کردند و یا اینقدر تحقیر کردند.